الو؟ ببخشید سرم گرم خانوادم بود. درک میکنم. از دستم ناراحتی؟ نه اصلا. برای چی باید ناراحت بشم؟ من میدونم تو خانواده داری، شوهر داری. زندگی کردن با شوهرم که 1000 تا مشکل داره. عیبی نداره. میدونم خوب نیستی، ولی یه راه حل دارم. راه حل؟ من باهات میام. ببینم مطمئنی؟ گفتم که فقط مطمئن شو که تا ساعت 9 برمیگردی. معلومه، البته ساعت 9 کراچی هستیم. صبح هم ماشین نفرست، با تاکسی میام. نمیخوام که راننده بفهمه از خونه رفتم فرودگاه. باشه، ولی نگران نباش، خودمو میرسونم. باشه، هرچی تو بگی. ساعت چند باید بریم؟ نهایتاً 7:30. برای چی 7:30؟ تا حالا با هواپیما نرفتی؟ نه. باید 1 ساعت قبل پرواز اونجا باشیم. اینطوری که سخت شد. دانیل ساعت 8 از خونه میره. یه لحظه. فردا ساعت 7:15 میره. روحامم باید 8 مدرسه باشه. باشه، من 7:30 میرسم. خدا رو شکر. من دیگه باید برم. گوش کن. بله. روزمو ساختی. ممنونم. باشه، خداحافظ. خداحافظ. خوشگل شدی. بدجنس. بایستا ببینم.